اونطوری که مستحضر هستید ما منبع تغذیه سویچینگ متغیر داریم بین 30 تا 160 ولت که توسط مدار میکروکنترلی که با یه پالس PWM بین 10 تا 100% میتونیم ولتاژ خروجی رو متغیر کنیم. فعلا ولتاژ خروجیمون بر روی تقریبا 100 ولت ثابت شده. دیوتی سایکلمون هم 61% و اینم بارمونه و همونطور که مستحضر هستید اینم ولتاژ خروجی نمودار شکل موج زرد رنگ یعنی خط دیسی ولتاژ خروجیه و شکل موج پالسی پالس PWM ما رو تشکیل میده. حالا ما میخواییم پالس PWM رو افزایش بدیم و تغییرات ولتاژ رو روی مدارمون حس کنیم. توسط افزایش پالس PWM ولتاژ خروجی ما افزایش پیدا میکنه و طبیعتا جریان ما هم داره افزایش پیدا میکنه. بار ما حدودا تقریبا 80 ohmه که تا 160 ولت کاملا ولتاژ ما افزایش پیدا میکنه و جریان هم 2 آمپر. و اینجا برای اسوسکوپ هم شکل موج پالس PWM و ولتاژ DC مون رو مشاهده میکنیم. مدارمون هم هست و این هم پالس PWM. حالا قصد داریم پالس PWM رو کاهش بدیم تا ولتاژ خروجیمون کاهش پیدا کنه. اون دیگه مستحضر هستید با کاهش پالس PWM ولتاژ خروجی ما هم کاهش پیدا میکنه. هر چقدر رزولوشن PWM ما بیشتر باشه تغییرات ولتاژی که میتونیم داشته باشیم خیلی ریزتر و دقیقتر به دست میاد. این منبع تغذیه متغیر شامل 3 تا خروجی میشه که یکی از خروجی ها متغیر با جریان 2 آمپر بین ولتاژ 30 تا 160 ولت متغیره که با توسط پالس PWM کنترل میشه. ولتاژ خروجی دوم 5 ولت 500 میلی آمپره که گراند مشترک با خروجی متغیر داره و ولتاژ سوم که این خروجی رو شامل میشه 5 ولت 2 آمپره که کاملا ایزوله از بقیه خروجی هست و برای کارهای میکروکنترلی میشه ازش استفاده کرد. بر روی مدارمون 2 تا سوکت گذاشتیم که توسط این سوکت پالس PWM ما وارد مدارمون میشه و توسط سوکت دوم یا ترمینال ورودی دوم که کاملا ایزوله است و توسط اپتوکوپلر به مدار ما فرمان میده میتونیم کل منبع تغذیه رو آن و آف کنیم و بدون اینکه دو ولتاژ خروجی که داریم بدون اینکه 2 تا ولتاژ خروجی 5 ولت ما خاموش، فقط ولتاژ متغیر ما تغییر پیدا میکنه خاموش میشه و به ولتاژهای خروجی ولتاژهای دیگه تأثیری نمیذاره. به این شکل اینم ولتاژ ما و بارمون.